بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما درباره فانکشن فری میخوانیم که فانکشن فری چی کار میکند. Use to deallocate memory. ما خواندیم که allocate چه قسم میکنیم میموری را، چه قسم ما ریزرو میکنیم، چه قسم ما میریم یک خانه و یا یک سپیس یک جای را برای میموری خود خریدیم در وقت رن تایم، ولی وقت ما کار خود را اجرا کردیم چه قسم پس از آن جای برایم، چه قسم آن را میموری خود را خالی کنیم. پس آن فانکشن عبارت از فری می باشد که فری نوشته میکنیم، در بین فانکشن همان اسم را نوشته میکنیم. به این ترتیب previously located dynamic using malloc calloc realloc it uses to realize خلاص همون چیزی که ما گفتم خلاص بود. میایم در اینجا میبینیم که توسط ملاک پایین تا انتیجر را ما ریزرو کردیم و تایپ کاستینگ گرفتیم و معرفی کردیم به چی؟ انتیجر پوینتر PTR. بعد آن را چک کردیم که اگر مانند همیشه که باید ما چک کنیم، اگر نل بود برای ما فیل ریترن کنه، در غیر صورت آن چی کند؟ بیاید دیتا را در آن ما جابجا کنیم و آن را ما پرینت کنیم. در داخل همان PTR را ما بگیریم فری کنیم. PTR اسم یک جای می باشد، غلط نکنید. خب اسم یک جای را که ما می خریم با آن یک اسم میدیم. مثلا ما در یک جا زمین می خریم، ما چی می کنیم؟ میریم یک قواله شرعی داشته می باشیم یا عرفی، هر یک خطی که می باشد آنجا گفته می شود این زمین اینجا موقعیت داره، از این نفر می باشد، پس این یک اسم می باشد از همان موقعیت را. پس همان موقعیت را ما چی میکنیم؟ پس خالی میکنیم توسط فری. میایم میبینیم این همین کد را کپی میکنیم و در IDE خود آن را رن میکنیم تا ببینیم چیزی را که ما گفتیم درست است یا خیر. پس میریم به IDE، میاییم در اینجا نوشته میکنیم فری free بعد از free underscore function free function underscore dynamic underscore memory اشاریه و یا هم دات سی تا اکستنشن آن را ما بگیریم. میاییم پس رزمو پروگرام قبلی خود و پروگرام قبلی را ما سلکتال کاپی اینجا کنترل وی و بعد از آن اینقدر کد را چی کردم؟ حذف کردم و همان کد پی پی تی را ما اینجا کاپی پیست میکنیم. کنترل وی، بعد از کنترل پیست ما گرفتیم کنترل وی کردیم، آل کنترل اس، بعد از کنترل اس ما میگیریم شیفت آلت اف فارمت شد. بعد از فارمت ما چی میکنیم؟ کنترل آلت ان. بعد از کنترل آلت ان برای ما باید یک سی فایل را بسازد و جواب میدهد 1 2 3 4 5. ولی ما بعد از آن دوباره میاییم و چی میکنیم؟ میخواهیم PTR خود را پرینت کنیم. میاییم ما کرده میتونیم پرینت کنیم یا نه، نوشته میکنیم پرسنت دی، بعد از پرسنت دی پی تی آر، بعد از پی تی آر اختتامیه و بعد از کنترل اس ما باز هم پروگرام خود را رن میکنیم و میبینیم که برای ما یک ویلیو گاربیج را داد. هرچی اگر ما از پوینتر هم استفاده کنیم برای ما چی میکند؟ یک ویلیو گاربیج میدهد. گاربیج به این معنی که یک قیمتی که اصلا آن را واضح نمیسازد یا قیمتی که از خود پروگرام یک برای ما داده می شود، قیمت این اصل نمی باشد. ولی دیدیم که ما نمیتوانیم آن را پرینت کنیم. پس به همین ترتیب ما گفته میتوانیم که ما در وقت خود رن تایم بعد از اینکه ما از دیتا خود استفاده کردیم از توسط ریالاک یا ملاک یا کلاک
معرفی شده بود، پس ما میگیریم آن را فری میسازیم، پس آن را خالی میکنیم. پس این بود فری و حالا میریم به پی پی تی و چندین نقطه مهم را که باید ما آن را یادداشت داشته باشیم میخوانیم. ما خواندیم کد را و when working with dynamic memory allocation and C, it's important to follow some best practices. خب always pair each memory allocation with the corresponding deallocation using free. خب به این معنی که همیشه وقت ما allocate کردیم یک مموری را باید deallocate همچنان همان را کرده باشیم. Avoid accessing the memory after it has been deallocated. ولی حرف دومش چی است؟ وقتی ما دیلوکیت کردیم باید ما آن را هیچ جا دیگه کال نکنیم، چون برای ما گاربیج ویلیو میدهد، طوری که قبلا ما دیدیم. Handle allocation failures by checking if the return pointer from ملاک، کلاک or یلاک. خب این را ما خواندیم که باید ما قبل از اینکه در آن دیتا ثبت کنیم و یا پاس کنیم ما باید چک کنیم که آیا نل ریترن کرد، یعنی این سه فنکشنی که ملاک، کلاک و یلاک می باشد. Avoid memory leaks by ensuring all allocation memory is properly deallocated. باید همه میموری خود را ما چک کنیم. قبل از این که برای ما میموری لیک بدهد باید ما آن را چک کرده باشیم که همش چی شده؟ دیلوکیت شده. پس این بود درس امروزی. تا بعد، خدا نگهدار.